چرا اسامی امامان در قرآن نیامده است؟ گرچه به اسامی امامان در قرآن مجید هیچ اشاره مستقیمی نشده است، اما دلایلی وجود دارد که علت عدم ذکر اسامی امامان در قرآن را برای مسلمانان بیان می‌کند. شاید برای شما هم این سوال پیش آمده باشد که چرا با وجود اهمیت مسئله امامت هیچ اشاره‌ای به اسامی امامان در قرآن مجید نشده است. پیامبر اکرم نیز بارها در سخنان و خطابه‌های خود و مسلمانان گوشزد کردند که اگر کسی که امام زمان خود را نشناسد و از دنیا برود به مرگ جاهلیت مرده است. سلام، به یکی دیگر از ویدیوهای نکست مدیا خوش آمدین. برای دانستن جزئیات بیشتر در این مورد نکست مدیا را سابسکرایب کرده و زنگوله را نیز فشار دهین. همچنین برای حمایت از ما ویدیوی ما را لایک کنید. ما در این ویدیو برخی از دلایل ذکر شده از سوی متخصصین این حوزه را که به علت عدم نپرداختن به نام امامان در کتاب بزرگ خداوند قرآن مجید اشاره کردند را برای شما عزیزان بیان خواهیم کرد. اهمیت مطالعه آیات قرآن مجید. قرآن کتابی بی‌مثال از سخنان خداوند بزرگ و حکیم است که پندها و نکاتی را از سرگذشت گذشتگان و آیندگان در قالب آیاتی با کلمات عربی برای بندگانش به حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان آخرین پیامبر نازل کرده است. این کتاب مهم راهنمای اصلی مسلمانان در زندگی است و در واقع قانون اساسی است که خداوند در آن به صورت عادلانه با همه امور برخورد کرده است. به طور کلی در قرآن از تمام فرایض عالی اسلام همچون نماز، روزه، زکات و غیره سخن گفته شده است و به تمام جزئیات عاقبت زندگی و سنت‌های قوم پیامبران که دعوت الهی حق را پذیرفتند یا از آن سرپیچی کرده‌اند اشاره شده است تا بلکه چراغی هدایت و راهنمایی خوب بر سر راه جویندگان حق باشد. آشنایی با نام و لقب امامان. این را به خوبی از کودکی آموخته ایم که ما مسلمانان و شیعیان در دین اسلام بعد از وفات پیامبر و جانشینی حضرت علی علیه السلام تا کنون از 12 امام برخوردار هستیم. گرچه اسامی امامان در قرآن به صورت صریح ذکر نشده، ولی دلایلی برای این کار وجود دارد. نام این 12 امام عزیز و بزرگوار به ترتیب شامل موارد زیر شده است: حضرت علی علیه السلام، فرزند ابو طالب و داماد پیامبر، امام حسن مجتبی علیه السلام، حسن ابن علی، امام حسین علیه السلام، حسین ابن علی، امام سجاد علیه السلام، علی ابن الحسین، امام محمد باقر علیه السلام، محمد ابن علی، امام جعفر صادق علیه السلام، جعفر ابن محمد، امام موسی کاظم، موسی ابن جعفر، امام رضا علیه السلام، علی ابن موسی رضا، امام محمد تقی علیه السلام، محمد ابن علی، امام علی النقی، علی ابن محمد، امام حسن عسکری علیه السلام، حسن ابن علی، امام زمان اجل الله تعالی فرجه و شریف، صاحب الزمان. آیا به اسامی امامان در قرآن مجید اشاره‌ای شده است؟ خداوند بسیار بر مسئله اهمیت امامت در قرآن اشاره کرده است و تمامی شروط لازم را که یک امام باید از آن برخوردار باشد در این کتاب برای رسول و بندگان خود بیان کرده است، اما هیچ سخنی از اسامی امامان در قرآن مجید بیان نشده است. همین موضوع عده‌ای را در پذیرش امامان سردرگم کرده و برای آنها سوال است که چرا خداوند بارها از نام پیغمبران خود در قرآن مجید سخن گفته، ولی هیچ اثری از اسامی امامان در قرآن به چشم نمی‌خورد. در واقع خداوند کریم در قرآن از کلیات احکام و معارف دین برای بندگان خود سخن گفته و تفصیل و تشریح جزئیات این کتاب گسترده وظیفه ای است که خداوند بر دوش آخرین رسول و پیامبر خود گذاشته است تا حقایق مطلب آن را برای مردم توضیح بدهد. دلایل عدم اشاره به اسامی امامان در قرآن مجید.
با توجه به اهمیت مسئله جانشینی حضرت امام علی علیه السلام و 11 امام دیگر بعد از او برای مسلمانان، مخصوصاً شیعیان، باید به دلایل عدم اشاره به اسامی امامان در قرآن کریم اشاره کنیم تا شک و شبهات موجود برطرف شود. دلیل 1، کلی بودن معارف و احکام موجود در قرآن و بیان جزئیات و حقایق توسط پیامبر. خداوند بارها در قرآن کریم و پیامبر سفارش کرده است که وظیفه بیان حقایق و جزئیات هر یک از احکام، معارف و داستانهای عبرت‌آمیز مطرح شده در قرآن بر عهده او بوده و پیامبر باید مسلمانان را با حقایق زندگی آشنا کرده و به سوالاتی که برایشان پیش می آید به بهترین شکل ممکن پاسخ دهد. لذا مسئله عدم اشاره به اسامی امامان در قرآن کریم نیز شاید از موضوعاتی بوده که بیان جزئیات آن بر عهده پیامبر اسلام گذاشته شده است. به طور مثال خداوند بارها در این کتاب اشاره کرده است که باید بندگان نماز را به پا دارند، اقیم الصلاة، اما هیچ اشاره‌ای به شکل و تعداد رکعت‌های نماز و یا اینکه چند وعده نماز در شبانه روز باید خوانده شود، از چه سوره‌ها و آیاتی برای خواندن آن استفاده شود و غیره نشده است. بیان تمام این جزئیات و تشریح مسائل مربوط به اهمیت و ارزش نماز خواندن در پیشگاه خدا بر عهده پیامبر بوده تا مسلمانان را با حقایق دین خیش آشنا کند. در همین راستا آن حضرت فرمودند صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز بخوانید همان طوری که من نماز می‌خوانم. دلیل 2، معرفی افراد توسط خداوند به صورت نام فرد، عدد و یا اوصاف او در قرآن مجید. معرفی نام افراد، خداوند بارها در قرآن کریم بر حسب شرایط از نام فرد سخن گفته است. به طور مثال در هر یک از آیات زیر خداوند به نام افراد به طور مستقیم برای بیان حقایق اشاره کرده است. زکریا، انا نبشرک بغلام اسمه الیحیی، ای زکریا، ما تو را به پسری که نامش یحیی است مژده می‌دهیم. معرفی افراد بر حسب تعداد آنها. در برخی دیگر از آیات قرآن کریم نیز خداوند به نام افراد منتخب خود هیچ اشاره‌ای نکرده و تنها بر حسب شرایط این افراد را با ذکر اعداد معرفی کرده است. به طور مثال آیه زیر نشانه ای از این امر است. ولقد اخذ الله ميثاق بني اسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا، و خداوند از فرزندان اسرائیل پیمان گرفت و از آنان 12 سرگروه برانگیختم. معرفی افراد با صفتهای آنها، گاهی نیز بر حسب شرایط و صلاح دید خداوند تنها از اوصاف فرد مورد نظر در آیات قرآن سخن به میان آمده است. همچنین در کتابهای آسمانی دیگر همچون تورات و انجیل بارها از صفات پیامبر خاتم یاد شده است. از جمله آیاتی که فرد را بر حسب صفت در نظر گرفته شده است برای او به بندگان معرفی میکند. دلیل 3، اهمیت معرفی نام و مرتبه والای خداوند و پیامبرانش در برابر حضرت امیر علیه السلام. ذکر این موضوع که خداوند و بعد از او پیامبرانش از جایگاه و مرتبه ویژه‌ای در بین مسلمانان برخوردار هستند بر کسی پوشیده نیست و از اینکه خداوند بر اساس عدالت و معرفت خیش در زمینه جلوگیری از اختلافات میان مسلمانان و معرفی خود پرداخته هیچ اعتراضی بر کسی وارد نیست. بندگان خداوند باید در ابتدای پذیرش حقایق اسلام و دین پسندیده خداوند با خالق خود آشنا شوند و در کتابی جامع و بی همتا پاسخ سوالات خود را مانند جسم یا نور بودن خداوند، مکان یا خانه خداوند، حداس بودن یا نبودن کلام و اراده خداوند، صفات خداوند، متحد به ذات بودن خداوند یا خیر و غیره بیابد و از این طریق بتواند ارتباط خالصانه و نزدیکی با معبود خود برقرار سازد. تمام مباحث مطرح شده در کنار اسامی امامان در قرآن از جمله مباحثی هستند که سبب بروز اختلافات میان مسلمانان گشته و با تدبر در آیات قرآن کریم میتواند تمام این مسئله و حتی امامت را به اثبات رساند. در همین راستا پرداختن به مسئله اسامی امامان در قرآن در کنار سایر موضوعات اساسی و مهم احکام و حقایق دین اسلام شاید بنابر حکمت خداوند از اولویت ها و ملزومات نبوده است. دلیل 4، هم نام بودن حضرت امام علی علیه السلام با بسیاری از افراد در میان اعراب.
این امکان نیز وجود داشت، از آنجایی که حضرت علی علیه السلام جانشین پیامبر بوده و نام علی در میان اعراب تنها مختص به او نیست، عده‌ای از این فرصت سوء استفاده کرده و از پذیرش حقایق سر باز زند و این نام را به شخص دیگری در میان خود نسبت دهند. افراد متعددی در میان قوم عرب نام و کنیه علی و ابو طالب را برای فرزندان خود انتخاب کردند. بنابراین ذکر صریح نام امام علی علیه السلام در قرآن ممکن است فرصت مناسبی را برای ستیزه جویان با ایشان و انحراف مسلمانان از دین حقیقی اسلام فراهم کند. لذا در همین راستا خداوند از ذکر اسامی امامان در قرآن ممانعت به عمل آورده و برای معرفی حضرت امیرالمومنین و جانشینان او تنها از صفات و ویژگی های ممتاز و منحصر به فرد آنان در آیات خود سخن به میان آورده است، تا کسی به جز وجود مقدسان حضرت نتواند خود را به این القاب و نام ها نسبت دهند. دلیل 5، وجود آیات روشن از اهل بیت و اشاره غیر مستقیم به اسامی امامان در قرآن. گرچه از اسامی امامان در قرآن هیچ نامی برده نشده، ولی خداوند در برخی از آیات قرآن به صورت روشن و صریح از جانشینان بعد از پیامبر اسلام و اهل بیت سخن گفته است. از جمله این آیات می توانیم به آیه 55 سوره مائده اشاره کنیم که خداوند به طور صریح در این آیه می فرماید: انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون. ولی شما تنها خدا و پیامبر اوست و کسانی که ایمان آوردند، همان کسی که نماز برپا می دارد و در حال رکوع زکات می دهد. بر اساس گفته های دانشمندان شیعه و اهل سنت، گرچه به اسامی امامان در قرآن هیچ اشاره‌ای نشده، ولی حضرت علی تنها فردی بود که در حال رکوع انگشتر خود را به فقیری تقدیم کرد و حضار حاضر در مسجد شاهد چنین ماجرایی بودند. افرادی از بزرگان اهل سنت چون طبری، رازی، ثعلبی، حشیری، خوارزمی، ابن حجر و ابن کثیر به عنوان بخشی از 66 مفسر مورخ به اشاره این آیه به حضرت علی علیه السلام در کتابها و صحبتهای خود سخن گفتند. رسیدیم به پایان یکی دیگر از ویدیوهای نیکس میدیا. برای ویدیوهای این چنینی نیکس میدیا را سابسکرایب کرده و آیکن زنگ را کلیک کنید و برای حمایت از ما تنها ویدیوی ما را لایک کنید. خدا نگهدار.